برای ورود در ارزهای دیجیتال یا سرمایه گذاری باید یه دونه حسابی که داخل ایران بتونی پولتو به دلار تبدیل بکنی نیاز داری. پس با ما همراه باشید، بیاید داخل کامپیوتر تا بهتون آموزش بدم که چجوری پول ریالمون رو تبدیل به دلار بکنیم یا تبدیل به بیت کوین، اتریوم یا داج کوین یا هر چیزی تمایل داریم ما انجام بدیم. خب سایت ها و شرکت های زیادی هستن که میتونید پولتون رو از ریال به دلار تبدیل بکنید. یکی از اون سایت های نوبیتکس هستش. سایت نوبیتکس یک سایت خیلی معتبر هستش که میتونید تبدیل کردن ریال به دلارتون ازش استفاده بکنید یا حتی خرید و فروش ارزهای دیجیتال انجام بدید یا میتونید حتی یه مقدار سرمایه گذاری انجام بدید. برای این کار باید یه دونه حساب داخل نوبیتکس بسازید، ولی قبل از اینکه حساب داخل نوبیتکس بسازید یه دونه کد به شما میدم که همین الان کدش رو میریم با هم دیگه میسازیم. قبل از ثبت نام بریم یه کد بهتون بدم تا 30% در کارمزد معاملاتتون بهتون تخفیف داده میشه. بریم با هم دیگه این کد بسازیم و بهتون بدم. خب اینجا میایم ساخت کد دعوت اختصاصی. ببینید اینجا من روی 0 قرار میدم. یعنی چی؟ یعنی میگه کارمزد شما کارمزد دوستان، یعنی اینکه هر کسی از این کد استفاده بکنه تا 30% تخفیف دریافت میکنه، ولی سهم من 0%. ببین من میتونم روی 5% بذارم، 20%، 15% بذارم، ولی اینو استثنا 0 میذارم برای کاربرانی که از طریق یوتیوب با من آشنا میشن و این کد استفاده میکنن تا بتونن 30% تخفیف کامل رو بگیرن. خب من این کد رو میزنم، ساخت کد دعوت رو. خب این کد دعوت رو برای من ساختش. ببین من کد دارم 5%، 25%، 30%. اینا همه سهم من هستش و این طرفی ها سهم دوستان. یعنی این کد شما اگر استفاده بکنید، کد 556656، این کد اگر استفاده بکنید تا 30% در کارمزد معاملاتتون تخفیف بهتون میدن. و من خودم رو 0 گذاشتم، فقط این کار رو برای کاربران یوتیوب هم انجام دادم که حسنیت هم بهتون ثابت کنم. پس از این کد استفاده کنید. این کد براتون داخل دیسکریپشن ویدیو قرار میدم تا بتونید راحت کپیش کنید و استفاده کنید. خب حالا میریم موقع ثبت نام. من از حساب کاربریم خارج بشم. شما وقتی وارد سایت nobitex.ir بشید، اینجا گزینه ثبت نام کلیک میکنید، یه دونه ایمیل وارد میکنید، مثلا ایمیل آموزش فارسی @gmail.com وارد میکنید، یه دونه گذرواژه انتخاب میکنید، هر گذرواژه‌ای که نیاز دارید که حتما باید یه دونه حروف انگلیسی داشته باشه، یه دونه عدد داشته باشه و 8 تا کاراکتر باشه. خب اون کد دعوتی که بهتون دادم، اگر این کد وارد نکنید اون 30% تخفیف شامل حال شما نخواهد شد. پس وقتی این کد بزنید 556656 بود و اینجا کپچا رو میزنید TYGSY، قبول قوانین رو تیک میزنید و ثبت نام رو کلیک میکنید. وقتی ثبت نام کلیک بکنید ثبت نام شما انجام میشه. بعد ورود انجام میدید. حالا من چون قبلا ورود انجام داده بودم و حساب کاربری داشتم دیگه نیاز به ساخت حساب ندارم و تمامی مراحل احراز هویت ها انجام بدید. خب با هم دیگه مراحل ثبت نامش رو انجام دادیم و اون کدو که 30% تخفیف کارمزد معاملاتی هستش رو جلو خودتون براتون ساختم. از اون کد استفاده کنید تا بیشترین تخفیف کارمزد معاملاتی شامل حال شما بشه. این اشانتیون فقط برای کاربران یوتیوب خودم هستش که میتونید از این کد استفاده کنید. خب بریم در ادامه قسمت‌های اصلی این نوبیتکس و پنل کاربریش رو بهتون توضیح بدم. قسمت داشبورد که سطح اطلاعاتی شما رو میرسونه، سطح وضعیت کاربری شما چقدر هستش. این من تایید نهایی گرفتم، تایید سطح 2 هستم. برداشت روزانه رمزارز 200 میلیون تومان، مجموع برداشت روزانه تا 500 میلیون تومان، مجموع برداشت ماهیانه تا 3 میلیارد. زیاد من داخل نوبیتکس معامله انجام ندادم و این کارمزد معامله
و این کارمزد معاملاتی من در سطح خودش هستش. ولی اگر من حد تراکنشم به 1 میلیارد تومان رسیده بود بابت خرید و فروش که انجام دادم و تنها 0.01% داشت از من کارمزد معاملاتی میگرفت، معاملات اخیر شما و سفارشات باز شما. خب اوایلی که ما با نویتکس کار میکردیم تقریبا 8 تا رمزارز رو پشتیبانی که الان رسیده به 22 تا رمزارز و داره پشتیبانی میکنه. اینجا قسمت سفارشات بازتون رو بهتون نشون میده. قسمت بازار اصلیش شما اگر ریال داشته باشید میتونید مستقیما بیت کوین یا اتریوم بخرید، نیاز نیستش که پولتون رو به دلار تبدیل کنید و بعدش بیت کوین یا اتریوم بخرید. شما تو بازار اصلی قسمت اتریومی که بزنید مثلا میتونید خرید فروش اتریوم انجام بدید. مثلا من الان 2 میلیون تومان پول نقد دارم، میتونم بالاترین پیشنهاد فروش 68 میلیون هستش، اینقدر اتریوم به من میده. البته کارمزدش خیلی کم هستش، کارمزد کم میکنه و اینقدر دریافتی من خواهد بود به اتریوم. اگرم اتریوم داشتم و خواستم مستقیما ریالش بکنم اینجا انتخاب میکنم و بالاترین پیشنهاد خرید میزنم و اینجا به من میده. اینم اوردرهای خرید و فروش هستش، مقداری که اتریوم گذاشتن برای فروش تو این رنج قیمت که مبلغ کلش اینقدر میشه. مثلا تو قیمت 68 میلیون 600 اینقدر اتریوم گذاشته که مبلغش 1.5 میلیون تومان میشه. بعد تو بحث فروش مثلا قیمت در قیمت 68 میلیون و 870 اینقدر اتریوم گذاشته برای فروش که میشه 500,000 تومان. مبلغ زیاد نیستش. حداقل خرید و فروش هم داخل نوبیتکس 300,000 تومان به بالا هستش. حالا قسمت تتر به تومان، اینجا شما میتونید ریالتون رو به دلار تبدیل کنید. مثلا دلار میاد قیمتش میشه 22,000 تومان، شما میبینید موقعیت خوبیه برای خرید، مثلا میخواید 100 میلیون تومان تتر بخرید، فوری میاد اینجا مبلغ 100 میلیون تومان رو میزنید، میگید تو قیمت مثلا 22,300 تومان برام بخر، اوردر خریدتون رو میذارید میرید و اون برای شما خرید رو انجام میده. ببینید مثل همین که الان تو قیمت 26,000 تومان 95 میلیون تومان میخواد تتر بفروشه. بعد این قسمت میخواد تقریبا 435 میلیون تتر بخرن. اوردر رو میتونید ببینید. بعد رمزارزهایی که داره و پشتیبانی میکنه داخل کیف و پول بزنید. از پولیگون ماتیک اضافه کرده به نویتکس، فانتوم اضافه کرده، شیبا، کاردانو، اوه، پولکادات، چینلینک، دای، یونیسواب، داچکوین، پیمان و ترون، اتریوم کلاسیک، استلار، همون XLM، EOS یا همون ایاس، بایننس یا همون BNB، بیت کوین کش، BCH، ریپیل که میشه همون XRP، تتر که همون USDT هستش، لایت کوین، LTC، اتریوم و بیت کوین. این شبکه پولیگون هم اضافه کرده و خیلی حرکت خوبیه، چون از طریق پولیگون خیلی انتقال با کارمزد خیلی کم انتقال انجام میشه و میتونید استفاده بکنید. مثلا 100 تا ماتیک بکنید، بعد ارسال بکنید به صرافی خارجی برای معامله کردن که آموزش رو قرار میدیم براتون، چون انتقال کارمزدش کم هستش. بعد اونجا میتونید ماتیک رو به هر چیزی که دوست داشتید تبدیل بکنید. خب بازار حرفه‌ای داره که این قسمت برای کسانی هستش که تتر دارن و مثلا 1000 تا USDT یا همون $1000 دارن، میخوان مثلا اتریوم یا بیت کوین یا هر چیز دیگه بخرن. از این قسمت وارد میشن، دقیقا مثل همون قسمت ریالیشه اینجا میزنن. مثلا بیت کوین رو بیارم، مثلا الان قیمت بیت کوین 38,300 تا. پیشنهاد خرید خوبی برای یه پله خرید خوبه، چون قیمتش نسبت اومدن
قیمتش نسبتا اومده پایین و اینجا یک کفی زده، یک کندلی هم سبز زده. بعد از این ریزش یه پله خرید شاید مناسب باشه. داخل تنظیمات هر تنظیمات خاصی نگاه کنید. تاریخچه هستش، تاریخ تراکنش های ورود برداشت، قسمت امنیت، وضعیت امنیت. حتما شناسه 2 عاملی رو فعال بکنید. این شناسه 2 عاملی با گوگل اتنتیکیتور انجام میشه که اونم خواستید آموزشش رو براتون میذارم. هر کس تو کامنت اگر خواست آموزش رو برش بذارم اعلام بکنه. و قسمت معرفی دوستانم که میتونید دوباره برید کد بسازید اینجا. مثلا میگم 20% بزنید که 20% شما بگید 10% دوستانتون. ساخت کد بزنید و این کدی که شما میسازید به هر کسی بدید و واردش بشه، اون تخفیف شاملش میشه و با تراکنش هم که انجام بدید 1% هم به شما تعلق میگیره. این کارا اگر انجام بدید خیلی خوبه. ربات تلگرامی هم داره که میتونید استفاده بکنید. دیگه چیز خاص دیگه نداره، خیلی ساده و کاربردیه. هر سوالی درباره نومی تکست داشتید از من بپرسید، حتما پاسخگو خواهم بود. حتما از اون کد استفاده بکنید که بالاترین تخفیف کارمزد معاملاتی شامل حال شما بشه. خب بعدش میریم سراغ اینکه صرافی خارجی بهتون معرفی بکنم و این پول رو بتونیم انتقال بدیم توی صرافی خارجی و یا صرافی خارجی بیاریم اینجا نقدش بکنیم. باتون خداحافظی نمی کنم چون این تازه شروع راهه.